سلام و درود بی پایان خدمت دوستان گل و عزیز. سینا موعد تبدیل شده به ستاکفیش، بازی خیره کننده با اکیورسی 99.5 در مقابل لیام پوتنام. این بازی درخشان رو از سینا موعد به یادگار میذاره. بریم بازی رو با هم دیگه ببینیم. فوق العاده دقیقه. سینا موعد تقریبا هیچ گونه اشتباهی انجام نمیده. لیام بازی رو با حرکت E4 آغاز میکنه. سینا موعد با 3-5 دفاع سیسیلی جواب میده. حریف اس رو میذاره خونه F3 و سینا E6 بازی میکنه. آیا شاید سیسیلی کان خواهیم بود، تایمانوف یا پالسن یا چیز دیگری؟ D4 توسط لیام پوتنام. حریف با اس میزنه. اس F6 توسط سینا موعد. حمله به این پیاده و حالا حرکت از 3-3 بازی میشه. سفید فرصت نداره حرکت E5 رو بازی بکنه. چرا؟ چون وزیر A5 کیش میدیم و با وزیر این پیاده رو میگیریم. کلا توی شروع بازی هر موردی میاد توی عرض پنجم، برای سفید باید حواسمون به همچین کیشی باشه که پیاده بگیریم. به هر حال حریف هم چه اشتباهی نمیکنه. اصل رو میذاره خونه 3-3 و سینا موعد با اس 6 جواب میده. حالا حریف اصل رو میذاره خونه B5. باید اینکه از D6 کیش بده و سینا موعد با D6 جلوی حریف رو میگیره و حالا فیل میاد خونه F4. فشار علیه پیاده خونه D6 بیشتر و بیشتر میشه. سینا E5 بازی میکنه و علنا تبدیل میشه به سیسیلی سوشنیکوف، اما با یک حرکت بیشتر. سیاه قاعدتا یک حرکت زمان تلف کرده و سفید هم به همین صورت فیل رو گذاشته خونه F4 و حالا باید بیاد خونه G5 و در هر صورت سیسیلی سوشنیکوف، اما یک حرکت انگار بیشتر انجام شده. آشیش توسط سینا موعد. حمله به این فیل. حریف اس رو میذاره خونه A3 و حالا سینا با B5 ادامه میده. ایدهش بسیار ساده است. میخواد B4 بازی بکنه، چنگال بزنه و یکی از اسبهای حریف رو بگیره. حریف اینجا اس رو میذاره خونه D5، شاخه پوزیشنی و البته اصلی این لاین. فیل در F6 شاخه جذابیه و بعد از G در F6 اس رو بزنیم خونه D5. و شاید این شروع بازی در نگاه اول برای تو خیلی خیلی بد باشه، اما این شروع بازی یکی از بهترین شاخه‌های ممکن برای سیاه. بعد از فیل G7 مثلا 3-3 بازی میشه، شما F5 بازی میکنی و خیلی اوقات مثلا قلعه از فیل اینجا دوباره یک F5 دیگه هم بازی میکنی و سیاه یک برتری دو فیل داره که بعد از E4 فیلهاش به شدت پرقدرتن. حتی میتونه شاه رو بذاره کنار، بعد از F5 F4 برای حمله جناح شاه آغاز بشه، آماده بشه. فوق العاده شاخه سنگینیه به هر حال و فوق العاده البته جالب. حریف اس رو میذاره خونه D5 و رفع آچمزی توسط سینا موعد و حالا سینا یک تهدید بسیار جدی داره که باید حواسمون باشه به عنوان سفید. البته حریف اینجا F6 رو میزنه، مجبور هم هست بزنه. اگر فیل D3 بازی بشه، ایده اینه با اس D5 رو بزنیم و این ایده تاکتیکی به شدت مهمه توی شروع بازی، مخصوصا اگر لولتون زیر 2000 چستات این ایده میتونه عالی باشه. زمانی که رفع آچمزی کردید، حریف حالا اگر با فیل بزنه با اس میزنیم، سوار میگیریم. حالا اگر D5 رو بزنه با فیل میزنیم و بعد از این که بزنه خیلی راحت میتونیم D5 بازی کنیم. مرکز دست ماست، E4 بازی میکنیم و این پیاده هم به زودی گیر خواهد افتاد. برتری دو فیل هم داریم، قلعه هم میریم، گسترش عالی. کلا سیاست برنده است واقعا. بعد از فیل F حریف F6 رو میزنه، سینا میزنه و حالا حرکت 3-4 توسط سفید بازی میشه. 3-3 هم کاملا قابل انجامه، اما بیایم درک بکنیم ببینیم توی این وضعیت چه اتفاقی میفته. سفید یک اسب فوق العاده مرگبار توی خونه D5 داره که پایگاهه، چون دیگه پیاده وجود نداره که به این اسب حمله کنه و بلندش کنه. پیاده ای خیلی رفته جلو، نمیتونه به عقب برگرده. پیاده ایسی هم که کلا از روی صفحه ناپدید شده. بنابراین نه C6 داریم و نه E6، پس این اسب اینجا جا خوش کرده و پیاده D6 هم یک پیاده عقب افتاده و ضعیفه. اما سیاه در ازای اینها برتری دو فیل رو داره، بسیار عالی. و اگر به این اسب دقت بکنید، سفید 4 حرکت انجام داده و اسبش تازه خونه آسه. این توجیه سیاه توی دفاع سیسیلی شاخه سوشنیکوف. حریف 3-4 بازی میکنه و اینجا فوق العاده بازی جالب میشه. هرچند لاین اصلیه، سینا با B4 ادامه میده. حریف اسب رو میذاره خونه 3-2 و یک نکته بسیار جالب، اگر حریف B4 رو بزنه دامه، ولی تاکتیک جالبی به نظر میاد. و چرا به نظرتون این حرکت غلطه؟ اگر با اسب بزنید، از در B4 بلاندره
چون حریف کیش میده و بعدش اسب ما رو پس میگیره. درست؟ اما حرکت برنده اینجا چیزی نیست به جز وزیر آ5 آشمزی و جلوی وزیر آ4 حریف رو میگیریم و این سوار رو قطعا میگیریم. حالا دوتا مهره به مهره حمله کردن که اصلا دفاع نداره و قابلیت حرکت هم نداره، پس این اسب رو فورس میگیریم. اگر حریف از 3-2 بازی بکنه با اسب میزنیم، وزیر D2 نداره چون با اسب میزنیم کیش و حریف نمیتونه اسب ما رو بزنه، شاه رو تکون بده، وزیر رو میزنیم کیش و همچین چیزی خیلی خیلی برنده است. کیلوها برتری متریال جلویم، پس بیچا حریف نمیتونه با اسب بزنه و حریف اسب رو میذاره خونه 3-2 توی این وضعیت. سینا موید قلعه میره، پیاده بیچار همچنان زیر ضربه و اینجا لاین اصلی چیزی نیست به جز G3. البته H4 هم حرکت فوق العاده جالبیه، یا یه دونه مثلا وزیر F3 یا فیل E2 چیزی. H4 حرکت خیلی جالبیه. یک لحظه به این دام اشاره بکنم که سیاه نمیتونه این پیاده رو بزنه چون بعد از وزیر H5 سوار میدیم، حمله به H7 فیل رو تکون بدیم مات میشیم و اگر فیل رو تکون ندیم فیل رو از دست میدیم و اگرم J5 بازی بکنیم J3 در هر صورت اینجا این فیل ترپ میشه و گیر میفته. به هر حال حریف اینجا تصمیم میگیره پیاده D4 رو بزنه و این سوالیه که همه سوشنیکوف با اصحاب بتونن به خوبی بهش جواب بدن. سیاه پیاده از دست میده اما باید چجوری کار رو ادامه بده. سینا موید همه چیز رو به طور کامل بلده و زمان دیوانه کننده موید رو ببینید، با اینکه لاین اصلیش نیست و سینا سوشنیکوف بازی نمیکنه زمانش دیوانه کننده است. سینا B4 رو میزنه، حریف با از پس میگیره و حالا وزیر میذاره خونه B6. بیست موو از نگاه استاپیش حمله به اسب و پشت سر اون حمله به پیاده خونه B2 از D5 توسط حریف بازی میشه. بیست موو از نگاه استاپیش همچنان. اما حرکت نرمالتر و شاید حرکتی که حریفای ما انجام بدن حرکت از B3 است برای دفاع از این پیاده. درست از D3 پیاده B2 دفاع بشه، فیل رو میذاریم خونه B7 حمله به این پیاده و حالا حریف علنا مجبوره با F3 دفاع بکنه. حالا یه دونه کیش میدیم، حریف مجبور بشه G3 بازی بکنه و بعد فیل رو میذاریم خونه G5 و حالا سیاه فوق العاده تسلط وحشتناکی داره به خونه های سیاه رنگ، برتری دو فیل داره و سفید هیچ وقت نمیتونه قلعه بره. مثلا H4 فیل اینجا، فیل H3 این چیزیه که استاکفیش پیشنهاد میده، اما اینجا فکر کنم حرکت مرگبار F5 بازی رو تمام بکنه. اگر با پیاده بزنید E4 مرکز متلاشی میشه و خب قاعدتا همچین چیزی میشه گفت تقریبا ماته. این رخ زیر ضربه، رخ H2 بازی بشه، رخ میاد خونی E8 توی ستون E روبروی شاه حریف و سیاه کاملا برنده است. پس این حرکت از D3 جالب نیست به خاطر فیل B7 حمله به پیاده. پس اینجا از D5 بسته، سینا موید پیادش رو پس میگیره، اما ایده لیام اینه که با اسب F6 رو بزنه و بعد از G در F6 ساختار پیاده سینا موید بد بشه. اما این معمولا چیزیه که سیاه توی سیسیلی سوشنیکوف ازش خوشش میاد این ساختار، چون F5 بازی میکنه و پیاداش همش روی خونه‌های سیاه رنگن، میتونه در آینده فیل رو بذاره E6 رخ C8 به این پیاده فشار بیاره و نکته خیلی خیلی مهمتر، اصلا شاه توی موقعیت بدیه و نمیتونیم با وزیر D6 رو بزنیم، آ1 از بین میره. حریف اینجا فیل رو میذاره خونه D3 و سینا موید وزیر C3 کیش میده که حریف رو از قلعه بندازه. شاه E2 بازی میشه، قاعدتا وزیر D2 غیر قابل انجامه، وزیر رخ رو میزنه. اکورسی سینا موید 100 تا اینجا شاه E2 بازی میشه و الان رخ رو میذاره خونه B8 با ایده رخ B2. حریف مجبور میشه دفاع بکنه، رخ رو میذاره خونه B1 و سینا به درستی اینجا فیل E6 بازی میکنه. میتونه B1 رو هم بزنه اما فیل E6 حرکت جالبیه، حمله به این پیاده و اگر حریف قاعدتا بزنه این یکی رخ جایگزین میشه. اما لیام مجدد بیست موو رو پیدا میکنه، واقعا وزیر میذاره خونه D2 تک دفاع های ممکن. اگر اینجا بخواد با رخ رو بزنه، رخ سیاه میاد خونه B2 و بازی تمام. سیاه بازی رو خواهد برد. فیل در C4 تو راه، نمیتونی وزیر C2 یا وزیر D2 بازی کنی چون رخ میاد B2 آچمزی، وزیر رو از دست میده. اما حریف فوق العاده دقیق دفاع میکنه، وزیر رو میذاره خونه D2. سوال اینه آیا وزیرها رو تعویض بکنیم یا نه؟ بارها و بارها گفتیم وقتی میخوایم وزیر رو تعویض بکنیم کینگ سیفتی، امنیت شاه رو در نظر میگیم. در ضمن بچه‌ها دارید ویدیو رو از کانال دوم میبینید، اگر کانال دوم رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب بکنید و ویدیو رو حتما لایک بکنید. یه لحظه پاز بکنید برید پایین یه لایکی بزنید به ویدیو و برگردید بازی رو مجدد ببینید. وزیر D4 بازی میشه و لیام اصرار میکنه وزیرها تعویض بشه و سینا موید به درستی همچنان تعویض نمیکنه. رخ رو میذاره خونه B2 کیش، حریف با رخ میزنه، حرکت دیگه ای نداره، مجبوره. اگر بخواد شاه رو بیاد پایین وزیر C3 کیش و بازی تمام میشه.
درسته؟ وزیر C3 حریف مجبور شاه رو بذاره F1 کیش و بعدش C4 با کیش میزنیم و خیلی ساده این بازی رو خواهیم برد. اوکی، رخ در B2 بازی میشه. سینا با وزیر میزنه و وزیر میاد خونه D2 مجدد تک حرکت درست و سینا حالا رخ رو میذاره خونه B8. از وزیرش دفاع میکنه. اگر حریف با وزیر بزنه سینا با رخ میزنه و بعدش پیاده خونه A2 رو میگیره. لیام رخ رو میذاره خونه C1 و اینجا تک حرکتیه که سینا موید ایناکیورسی میکنه. البته چند حرکت خیلی خوب هم داره. یکی از حرکات خوبش اینه A5 بازی بکنه مثلا کاری به حریف نداشته باشه با ایده روندن این پیاده تا خونه A3 و یکی دیگه از حرکات خیلی خوبش همچنان وزیر D4 و اگر دوباره حریف وزیر E3 بازی کنه این بار رخ B2 کشنده است و بعد از اینکه رخ بیاد C2 خب خیلی راحت ما اینجا یه دونه پیاده با ارزش میگیریم و بازی رو میبریم. پیاده بعدی رو هم البته خواهیم گرفت. قبلش هم وزیر رو تعویض میکنیم قاعدتا. درسته؟ حریف مثلا چه میدونم فی رو بزنه اینجا میتونیم وزیر رو تعویض کنیم و بعد این پیاده رو بزنیم. البته اینجا اوکی نه اگر شاه اینجا بازی کنه وزیرها رو تعویض میکنیم و بعد این پیاده رو میزنیم. اوکی؟ ولی اگر فیل D3 بازی بشه چون حریف به A6 بازی کرده اینجا کیش میدیم و بعد با وزیر این پیاده رو خواهیم گرفت. اوکی، وزیر A3 توسط سینا بازی میشه. ایدهش اینه با رخ نفوذ بکنه و همچنان وزیر هم توی جریان بازی نگه داره. حریف رخ رو میذاره C3 حمله به وزیر. سینا وزیر رو میذاره خونه C5 و از نظر ساختار پیاده شاید به چشم تو این پیاده های دوبل و ضعیف بیاد، اما واقعا ساختار پیاده سینا بهتره. چرا؟ چون فیل سفید رنگ وجود داره و فیل سفید رنگ نمیتونه به هیچ کدوم از این پیاده ها حمله بکنه به این پیاده های سیاه رنگ، در حالی که فیل سینا میتونه به همه این سه تا پیاده در آینده حمله بکنه. حریف رخ رو میذاره خونه B3 و سینا با رخ C8 فشار رو علیه این پیاده لحظه به لحظه بیشتر میکنه. وزیر E3 و سینا بالاخره پیاده C4 رو از آن خودش میکنه. اما با دفاع استاک فیشی حریف همچنان این وضعیت میتونه تبدیل به مساوی بشه، اما اکورسی دیوانه کننده سینا و فشار روی زمان حریف رو از پای در خواهد آورد. حریف C5 رو میزنه. سینا با رخ پس میگیره و رخ میاد خونه B6. بین این دوتا پیاده ببینید سفید چه وضعیتی رو دفاع کرد. A5 توسط سینا، فیل در C4، رخ در C4، شاه میاد خونه D3. پیاده E4 نیاز به دفاع داشت. سینا با وید کیش میده که شاه حریف رو وادار بکنه بیاد این ورتر و حالا رخ رو میذاره خونه ببخشید حالا شاه G7 البته اول بازی میکنه، فرقی نمیکنه. و بعد از A4 سینا این پیاده رو میگیره و اوکی نه پیاده رو نمیگیره، معذرت میخوام. اول A5 بازی میشه. حریف حالا رخ رو میذاره خونه A6. سینا موید همه جزئیات رو رعایت کرد و حالا پیاده A4 رو میزنه رخ در D6 و وارد این اندگیم میشیم که همچنان با توجه به اینکه آخر بازی رخ شانس مساوی فوق العاده زیاده و اما سینا یک پیاده اضافه داره، پیاده A. رخ A3 بازی میشه و حریف اینجا باید رخ ها رو توی بازی نگه داره و این نکته ساده آخر بازی رو رعایت نمیکنه. رخ میاد خونه D3 و سینا موید کاملا برنده است. رخ در D3، شاه در D3، اما جوری که این بازی به برد تبدیل میشه استثنایی. سینا F5 بازی میکنه. حریف F5 رو میزنه. سینا شاه رو میاره که این پیاده رو بگیره. شاه E4 بده، حریف پیاده رو میرونه. شاه C4 بازی میشه. سینا پیاده رو میزنه. شاه B5، شاه E4 و ببینید چقدر بازی دیوانه کننده جذابه. شاه A5، شاه D3 و شاه B5. سینا شاه رو میذاره خونه E2 حمله به این پیاده. H4 بازی میشه. سینا اینجا میتونه F2 رو بزنه اما F5 بازی میکنه. بسمو از نظر استاکویش F3 بازی میشه. سینا با F4 ادامه میده و حریف شاه رو میذاره خونه C5. ببینید سینا چجوری این بازی رو میبره. شاه F2، شاه D5، شاه در G2، شاه E4 توسط لیام، دفاع از این پیاده. شاه G3 و حالا پیاده E5 رو میزنه. شاه در F3، شاه میاد خونه F5 و یک ریس پیاده اتفاق میفته. شاه G3، شاه G5 پیاده میره و سینا میزنه F2، شاه G6 و بسیار جالب اینجا سینا این پیاده رو نمیزنه. میتونست بزنه ولی پیاده رو وزیر میکنه. حریف پیاده رو میرونه و سینا اینجا واقعا حریف رو اذیت میکنه. حقیقتش رو بخوام بگم. اوکی، وزیر اینجا شاید آپشن جالب تری باشه اما شاه G4 بازی میکنه. وزیر اینجا فکر کنم از همه راحت تر به نظرم بازی رو ببره. اوکی، اگر شاه بیاد اینجا آخر راحت شاه رو نزدیک میکنه F4. حریف میاد اینجا، حالا وزیر F7 شاه اینجا و
شاه رو نزدیک میکنید و بعد از H7 وزیر اینجا کیش اومد. اما سینا اول شاه رو نزدیک میکنه و پیاده حریف هر لحظه نزدیکتر میشه و سینا موعد مجدد شاه رو نزدیک میکنه، چون یک پترن بسیار زیبا رو سینا موعد کامل درک کرده. H7 توسط حریف، سینا کیش میده، حریف شاه رو میذاره پایین، سینا کیش میده، حریف شاه رو میذاره G7، سینا کیش میده، شاه G8 و سینا موعد شاه رو میذاره خونه G6 و حریف پیاده رو وزیر میکنه، اما سینا موعد با وزیر E8 یا وزیر C2 یا وزیر D1 هر چیزی فرق نداره حریف رو مات میکنه. اوکی، چرا استاکویچ بین حرکت علامت این اکیرسی میده؟ چون باید اس میکرد و بعد شاه F6 اس رو بذاره اینجا و مات در دو حرکت بشه. در هر صورت بازی فوق العاده دقیق سینا موعد بدون اشتباه، اکیرسی 99.5 دیوانه کننده بود. امیدوارم بینایدش کرده باشید. دمتون گرمه، خیلی خیلی مخلصیم. خدا نگهدار.